درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز بهباف. در خدمتتونم امروز با یک آموزش زیبا و جذاب دیگه، یک موتیف برجسته فوق العاده کار زیبا، شیک و منحصر به فردی هستش. من این کار رو همینطور که میبینید زمینه اصلی کارم رو تک رنگ بافتم و پای ذرتی هم هر کدوم به یک رنگ بافته شده. حالا شما میتونید هر رج این کار رو با یک رنگ ببافید، اون هم کار زیبایی هست. الان اون رو به این شکل میبافیم. اندازه این موتیف مربعمون رو بخوایم داشته باشیم، یک موتیف مربع تقریبا 22 سانتی متری هستش. بافتم اون رو و قلابم هم قلاب شماره 3 میل هستش، کانوای آکریلیک. با هر نخ کانوایی که بافتین قلابتون رو متناسب با اون انتخاب کنید. یک کار فوق‌العاده زیبا برای رو تختی، شال مبلی، کوسن و هر چیز دیگه‌ای که دوست داشته باشید. مرسی که با من همراه هستید و لایک و سابسکرایب یادتون نره. بریم با هم دیگه این موتیف زیبا رو ببافیم. برای شروع بافتمون من با رنگ نارنجی کارم رو شروع میکنم. ابتدا یک حلقه جادویی میزنم و 1 2 3 تا زنجیره به عنوان یک پایه بلند، 1 2 زنجیره به عنوان فاصله. این میشه پایه بلندی که در آخر رج 2 تا پایه دیگه کنارش بافته میشه. در ادامه بافتم میام 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 و 3، 1 2 زنجیره، 3 تا پایه بلند دیگه همینجا. 1 2 3، 2 تا زنجیره میزنم و اون رو باید 2 بار دیگه تکرارش کنم. دوستان عزیزی، من واقعا سعی میکنم که خیلی با دستم تون نباشه برای بافتن، ولی بعضی وقتا دیگه از دستم در میره. شما میتونید، دوستانی که میگن که خیلی سرعت ویدیو بالا هست، بالای همین ویدیو روی دکمه تنظیمات بزنید و سرعت ویدیو رو هر چقدر دوست دارید آهسته تر یا حالا تندترش کنید. به این شکل. پس شد، اجازه بدید اینو 2 تا ببافم. 1 2 3، این دسته 4م، 2 تاشو که بافتم، این 5 تا زنجیره‌ای که بافتم 1 2 3، 3 تاش به عنوان یک پایه بلند برای من محسوب میشه و به این شکل بست میزنم و در ادامه بافتم یک زنجیره نخم رو قطعش میکنم. برای شروع رج بعدی با رنگ زردم کارم رو ادامه میدم. از تو فضای زنجیره گوشه بافت رو شروع میکنم. 2 تا پایه بلند با یک پایه بلند ایستاده، 2 تا پایه بلند اینجا میبافم، 1 2 زنجیره و همینجا 2 تا پایه بلند دیگه میبافم. به این شکل بافت رو ادامه میدم. روی 3 تا پایه بلندی که دارم هر کدوم یک پایه بلند میبافم. 1 2 و 3، وارد فضای زنجیره گوشه میشم. ادامه میدم بافتم رو با 2 تا پایه بلند، 1 2 زنجیره، 2 تا پایه بلند. الگوی بافت مادر بزرگ هست به این شکل و روی پایه هام هر کدوم یک پایه بلند. 1 2 محل اتصال من هست و 3، میام توی فضای زنجیره گوشه بافت گوشه رو تکرار میکنم با 2 تا پایه بلند، 2 تا زنجیره، 2 پایه بلند همونجا. خب به این شکل ببینید 1 2 3 تا گوشه بافت رو بافتم. روی این 3 تا پایه هر کدوم یک پایه بلند تو فضای زنجیره بافت گوشه. خب برای شروع رج بعدی که میشه رج سوممون با رنگ صورتی کارم رو شروع میکنم. از فضای زنجیره گوشه شروع به بافت پایه بلند میکنم. 1 و 2 2 تا زنجیره میزنم همونجا، 2 تا پایه بلند دیگه میبافم و این شکل گوشه بافتمون شد. روی پایه بعدی
به صورت برجسته از رو قلاب رو به این شکل وارد میکنم، یک پایه بلند میبافم و بافت رو ادامه میدم روی 5 تا پایه بعد، هر کدوم یک پایه کوتاه، یک پایه بلند، 1 2 3 4 و 5. پایه بلند آخر رو میگیرم، یک بلند به صورت برجسته از رو میبافم. درون فضای زنجیره‌ایم 2 تا پایه بلند، 2 زنجیره و 2 تا پایه بلند همینجا میبافم. عذر میخوام. و دیگه باید بافت رو تکرار کنم به این شکل که دور پایه بلند اولم رو میگیرم، به صورت برجسته از رو یک پایه بلند میبافم و بافت رو ادامه میدم روی 5 تا پایه بعد، هر کدوم یک پایه بلند، 1 2 3 4 و 5. دور پایه بعدی، پایه آخر از این زل، یک پایه بلند به صورت برجسته از رو به این شکل وارد فضای زنجیره‌ای بعدی میشم و 2 تا پایه بلند یک جا، 2 تا زنجیره و 2 پایه بلند در فضای گوشه میبافم. بافت رو ادامه میدم دور پایه بعد به صورت برجسته از رو یک پایه بلند میبافم، دور 5 تا روی 5 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند آخر یک بلند برجسته از رو و در فضای زنجیره‌ای بافته گوشه رو تکرار میکنم. به این ترتیب کارمون رو ادامه بدیم. در پایان رنج بست میزنم به اولین پایه بلندم و یک زنجیره و دیگه نخم رو اینجا قطعش میکنم و در ادامه تمیزکاری کارم رو هم انجام میدم. برای شروع رنج چهارم با رنگ یاسی کارم رو از فضای زنجیره‌ای شروع میکنم. یک زنجیره میزنم همینجا، یک پایه کوتاه، اون زنجیره جزو بافت محسوب نمیشه و در ادامه 1 2 زنجیره برای فاصله همونجا، یک پایه کوتاه میبافم و روی همه پایه هام میام از روی اولین پایه بلندم یه دونه پایه کوتاه میبافم و به این شکل بافتم رو ادامه میدم. پس این رنج فقط ساده بافی هست. روی همه پایه ها یک پایه کوتاه بافته میشه و به فضای و پایه آخر به فضای زنجیره گوشه که رسیدم، یک کوتاه، 2 زنجیره، یک پایه کوتاه از روی اولین پایه شروع به بافت میکنم و روی پایه هام هر کدوم یه دونه پایه کوتاه میبافم و بافتم رو ادامه میدم. در آخر رنج میام بست میزنم به اولین پایه کوتاهم و یک زنجیره نخم رو اینجا قطعش میکنم و این رنج رو هم به پایان میرسونم. برای شروع رنج پنجممون کارمون رو با رنگ آبی ادامه میدیم. از فضای زنجیره‌ای گوشه وارد میشم، یک پایه کوتاه، 2 تا زنجیره و همونجا یک پایه کوتاه میبافم. این بافت گوشه کارمون هست. حالا یک پایه رو نبافته رها میکنم. این پایه رها شد. در پایه بعدی یک پایه کوتاه میبافم و میام پایه زیرش رو میگیرم، یک پایه بلند به صورت برجسته از رو میبافم. یه نکته رو که یادم رفت بهتون بگم، ببینید دوستان توی رنج قبل که اینجا ما 2 تا پایه برجسته بافتیم، این 2 تا پایه برجسته اینجا بود که من با رنگ سبز بافتم. الان این برجسته ها که بافته شد، اگه بخواید مثل این کار ببافید دوباره باید با رنگ سبز اون رو ببافید و در ادامه تغییر رنگ بدید. برای تغییر رنگم یه راهنمایی بهتون میکنم به این شکل. ببینید نخ بعدیتون رو میارید و اگه بخواین ادامه رنگ بدید با رنگ بعدیتون ببافید به این شکل. الان این کوتاهی رو که قرار هست بافته بشه
برای دوستان عزیزی که نمیدونن تغییر رنگ رو چجوری بدن، 2 تا یکی آخرش رو من با رنگ یاسی رفتم و به این شکل ادامه میدم. میام حالا میخوام پایه بلند به صورت برجسته از رو ببافم، به این شکل با رنگ یاسی ادامه میدم. یک پایه بلند به صورت برجسته از رو، 2 تا یکی کارم رو با رنگ آبی انجام میدم و ادامه بافت رو با رنگ آبی میدم. این برای دوستان عزیزی که بخوان شاید تعویض رنگ رو بدونن که چجوری باید انجام بدن. خب حالا پس ما داشتیم این رو میبافتیم، پس پایه بعد رو نبافته رها کردم، روی پایه بعد اومدم یک پایه کوتاه بافتم و دور پایه بلندم توی 2 رج قبل 1 2 3 توی رج سوم یک پایه بلند به صورت برجسته از رو میبافم. حالا یک پایه رها میکنم، روی پایه بعدی یک پایه کوتاه و روی پایه برجسته ای که بافته بودم یک پایه بلند به صورت برجسته از رو می بافم. یک پایه رها میشه، روی 5 تا پایه هر کدوم یک کوتاه، 1 2 3 4 و 5. حالا ببینید 3 تا باید پایه برای ما باقی مونده باشه. میام پایه صورتی رو که برجسته بافته بودم توی 2 رج قبل میگیرم و یک پایه بلند به صورت برجسته از رو میبافم. پایه بعدی رو نبافته رها میکنم، روی پایه بعد یک پایه کوتاه، دور پایه بلند صورتیم رو میگیرم توی 2 رج قبل، یک پایه بلند به صورت برجسته از رو، در فضای زنجیره‌ای گوشه ادامه میدم، یک کوتاه، 2 زنجیره، یک پایه کوتاه. حالا این بافتی رو که این قسمت رفتیم باید هر 3 طرف دیگه بافتمون هم اون رو تکرار کنیم، به این صورت که یک پایه رها میشه، روی پایه بعدی یک پایه کوتاه، توی 2 رج قبل پایه بلندش رو میگیرم، یک پایه بلند میبافم به صورت برجسته از رو، دوباره یک پایه رو رها میکنم، پایه بعدی یک پایه کوتاه بافته میشه، پایه برجستم یک پایه بلند به صورت برجسته از رو، یک پایه رها و بافت رو ادامه میدم، روی 5 تا پایه کوتاه میبافم و به همین ترتیب دور تا دور بافتم رو تکرار میکنم. به این شکل من رج رو به انتها رسوندم. 5 تا پایه کوتاه رو که اینجا بافتم، حالا روی پایه برجسته 2 رج قبلم یک پایه بلند به صورت برجسته از رو، پایه پشتش رها میشه، روی پایه بعدی یک پایه کوتاه، دور آخرین پایه صورتیم توی 2 رج قبل یک پایه بلند به صورت برجسته از رو و بست میزنم، این پایه پشتش رها، بست میزنم به اولین پایه کوتاهم و یک زنجیره میزنم و نخم رو عذر میخوام قطعش میکنم. به این شکل شد شکل بافت. رج ششم کارم رو با رنگ آبی پررنگتر شروع میکنم. میخوام پایه متوسط به صورت ایستاده ببافم، از فضای زنجیره گوشه وارد میشم و همونجا یک متوسط، در ادامه یک متوسط دیگه هم کنارش و 2 تا پایه متوسط، 1 2 تا زنجیره توی همون فضا میام 2 تا پایه متوسط هم به این صورت میبافم و در ادامه پایه بعدی رو رها میکنم، این پایه رها، روی 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه متوسط، 1 2 و 3. به این شکل به پایه برجسته که رسیدم با 5 تا پایه بلند باید یک ذرتی ببافم. دوستان ببینید توی بافتمون من اینجا پایه ذرتیم رو با رنگ دیگه بافتم. حالا اگه شما هم میخواید ذرتیتون با یه رنگ دیگه ای بافته بشه، یه توضیح کوچولو هم درباره این ذرتی بهتون بدم. ببینید پایه متوسط آخر رو که میبافم، یکی کردن آخرش رو میام با رنگ
یا سیم انجام میدم، یا حالا اگه هر رنگ دیگه‌ای که دوست داشته باشید اون رنگ باشه. خب نخام رو کامل میکشم و میام روی پایه برجستم با 5 تا پایه بلند یک پایه متوسط میبافم. این برای دوستانی هست که میخوان پایه ذرتی هاشون رنگش متفاوت باشه، وگرنه من توی این بافت دارم اون رو تک رنگ میبافم هر رج رو. ببینید 5 تا که بافتم میام بست میزنم به اولین پایم، ولی با رنگی که روی زمینه بافتم دارم. خب این نخ رو اینجا میکشم، یه خورده دنگ و فنگ داره و الا کارو بی‌نظیر زیباتر میکنه به این شکل، و بعد دوباره ادامه میدم بافتم رو. اوکی، پس این برای دوستانی که میخوان به اون روش بافت رو ادامه بدن. خب برگردیم سر کارمون. چی شد پس؟ بس 3 تا پایه متوسط میبافتیم دیگه. 1 2 3 تا پایه متوسط. به پایه برجسته که رسیدم، به صورت برجسته از رو 5 تا پایه بلند. به صورت ساده 5 تا پایه بلند. 2 3 4 و 5. بست میزنم به اولین پایه بلندم، یک پایه ذرتی اینجا بافتم. حالا در ادامه میام 5 تا پایه متوسط میبافم. 1 2 3 4 و 5 به این شکل، و در ادامه روی پایه برجستم یک پایه ذرتی با 5 تا پایه بلند. 1 2 3 4 و 5. دوستان عزیزی که ذرتیتون رنگ دیگه ای هست اینجا باید تغییر رنگ داشته باشید. به این صورت یک پایه ذرتی دیگه هم اینجا بافتم. حالا در ادامه 3 تا پایه متوسط 3 تا پایه مونده که هر کدوم یک پایه متوسط. 1 2 3. به گوشه بافتم که رسیدم 2 تا پایه متوسط، 1 و 2 تا زنجیره و همونجا 2 تا پایه متوسط دیگه میبافم و دیگه باید این بافت رو تکرار کنم به این شکل که یک پایه رها، 3 تا پایه متوسط، یک ذرتی، 5 تا پایه متوسط، یک ذرتی، 3 تا متوسط و بافت گوشه کارم. به همین روش بافتمون رو کامل کنیم. برای شروع رج هفتم با رنگ سبزمون کارمون رو ادامه میدیم. از فضای زنجیره گوشه وارد میشیم و 2 تا پایه متوسط میبافم. 1 و 2 تا زنجیره میزنم، همونجا میام 2 تا پایه متوسط میبافم. 1 و 2. این بافت گوشم به این شکل. در ادامه حالا میام ببینید یک پایه رو نبافته رها میکنم، از روی پایه بعدی یک پایه متوسط، 2 بار نخ سر قلاب میام توی 2 رج قبل این پایه کوتاهایی رو که با رنگ آبی بافته بودیم، اولین پایه کوتاه درست میشه، میگیرم به صورت برجسته از رو یک پایه دوبل میبافم به این شکل و پشتش یک پایه رو رها میکنم، یک پایه رها، روی پایه بعدی یک پایه متوسط میبافم و دور پایه برجسته‌ای که اینجا بافتیم توی 2 رج قبل با رنگ آبی به صورت برجسته از رو یک پایه دوبل میبافم به این شکل و پشتش یک پایه رها میشه. از روی پایه بعدی که میشه پایه ذرتی شروع به بافت میکنم، 9 تا پایه متوسط میبافم. 1 پایه جا نمونه، 2 3 4 5. اجازه بدید فقط گندمیشو داشتم میگرفتم. 5 6 7 8
و 9. به این صورت 3 تا پایه برامون باقی میمونه. حالا در ادامه کار میام روی برجسته آبیم یک پایه دوبل به صورت برجسته از رو میبافم. یک پایه رو پشتش رها میکنم. بعدی یک پایه متوسط میبافم و روی پایه کوتاه آبی رنگم، اولین پایه کوتاه به صورت برجسته از رو، یک پایه دوبل میبافم. پایه آخر هم نبافته رها میشه. توی فضای زنجیره گوشه بافت گوشه تکرار میشه، 2 تا متوسط، 2 تا زنجیره و همونجا 2 تا پایه متوسط میبافم به این شکل. خب و به این ترتیب ما باید رجمون رو ادامه بدیم. خب برای شروع رج هشتم من با رنگ سبز یه مقدار تیره تر کارم رو شروع میکنم. از فضای زنجیره گوشه بافتم رو شروع میکنم. 2 تا پایه متوسط میبافم. 1 2 زنجیره توی همون فضا، 2 تا پایه متوسط، 1 و 2 به این شکل. حالا در ادامه بافت یک پایه رو نبافته رها میکنم. از روی پایه بعدی 4 تا متوسط، 1 2 3 و 4. میرسم به پایه برجسته، دومین پایه برجسته از روی که بافته بودم. روی این پایه با 5 تا پایه بلند یک پایه ذرتی میبافم. 1 2 3 4 و 5. بست میزنم به اولین پایه بلند و اون رو تبدیل میکنم به یک پایه ذرتی. در ادامه بافتم حالا باید 9 تا پایه متوسط ببافم. از اولین پایه شروع میکنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. رسیدم به پایه برجستم. دوباره با 5 تا پایه بلند روش یک پایه ذرتی میبافم. اگه تعویض رنگ دارید میتونید انجام بدید. 1 2 3 4 و 5. اون رو تبدیل میکنم به یک پایه ذرتی با یک بست به این شکل و در ادامه 4 تا پایه متوسط میبافم. 1 2 3 و 4. در فضای زنجیره گوشه 2 تا پایه متوسط، 2 تا زنجیره و 2 تا پایه متوسط دیگه همونجا میبافم و این بافت رو دور تا دوره. برای شروع رج نهم با رنگ زردمون کارمون رو ادامه میدیم. از فضای زنجیره گوشه وارد میشم و یک پایه کوتاه، 2 تا زنجیره، همونجا یک پایه کوتاه میبافم. پایه بعدی رو، اولین پایم رها میشه. از روی پایه بعد 2 تا کوتاه، 1 و 2. حالا میام دور اولین پایه متوسط دو رج قبلم که سبز کم رنگ بود به صورت برجسته از رو 2 بار نخسر قلاب دور اولین پایه سبز کم رنگ دو رج قبل یک پایه دوبل میبافم به صورت برجسته از رو. در ادامه یک پایه رها میشه. روی پایه بعدی یک پایه کوتاه میبافم و دور پایه برجسته سبز رنگم، سبز کم رنگ، یک پایه دوبل میبافم به صورت برجسته از رو به این شکل و در ادامه یک پایه پشتش رها میشه. از روی پایه ذرتی شروع به بافت میکنم و 13 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 6
7 8 9 10 11 12 و 13. به این صورت 13 تا پای کوتاه که بافتم دوباره میام یک پای دوبل میبافم دور دوبل دو رج قبلم. بله، به صورت برجسته از رو یک پایه پشتش رو رها میکنم، روی پایه بعدی یک پایه کوتاه، دوباره نخ سر قلاب، روی اولین پایه متوسط روی سبز کمرنگ یک پایه دوبل برجسته از رو هم به این صورت اینجا میبافم، پشتش یک پایه رها، روی پایه آخر یک پایه کوتاه میبافم و در فضای زنجیره گوشه یک پایه کوتاه، دو زنجیره، یک پایه کوتاه، به همین شکل بافتم رو ادامه میدم. به ترتیب گفته شده اون رو تکرار میکنیم. برای شروع رج دهم من با رنگ گلبهی روشن، دوستان رنگ ها سلیقه‌ای هست دیگه، هر رنگ خودتون دوست داشتید میتونید استفاده کنید. از فضای زنجیره گوشه بافتم وارد میشم، یک پایه کوتاه، دو زنجیره و همونجا یک پایه کوتاه میبافم. پایه کوتاه بعدی رو نبافته رها میکنم، از روی پایه بعد 4 تا کوتاه میبافم. یک، عذر میخوام، دو، سه و 4. به این شکل روی پایه برجسته که رسیدم با 5 تا پایه بلند یک پایه ذرتی میبافم. یک، دو، سه، 4 و 5. به این شکل بست میزنم به اولین پایه بلندم، اون رو تبدیل به یک پاپکورن میکنم و در ادامه بافتم از روی اولین پایه کوتاه شروع میکنم و 13 تا پایه کوتاه میبافم. یک، دو، سه، به این شکل 13 تا پایه کوتاه ببافیم. به این شکل من 13 تا پایه کوتاه که بافتم رسیدم به اولین پایه برجستم. 5 تا پایه بلند هم اینجا می بافم، اون رو تبدیل می کنم به یک پایه ذرتی. یک، دو، سه، 4 و 5. بست میزنم به اولین پایه بلندم، یک پایه ذرتی و بافت رو ادامه میدم روی 4 تا پایه بعدی، هر کدوم یک کوتاه. یک، دو، سه و 4. به فضای زنجیره گوشه که رسیدم بافت گوشه ادامه میدم، یک کوتاه، دو زنجیره، یک پایه کوتاه اینجا و بافت رو و به همین ترتیب بافت رو دور تا دور ادامه میدیم. برای شروع رج 11 من با رنگ یاسی که اینجا داشتم، میتونید حالا از این صورتی هم استفاده کنید یا هر رنگ دیگه ای. از فضای زنجیره گوشه وارد میشم، یک کوتاه، دو تا زنجیره، یک پایه کوتاه همینجا و میام حالا روی پایه 1 2 3 توی رج 8 که بافته بودیم اینجا به صورت برجسته از رو با سبز بافتم، یه دونه پایه دوبل می بافم به صورت برجسته. به این صورت در ادامه 2 تا پایه پشتش رها میشه، 1 2 رها، روی پایه بعدیش یک پایه کوتاه می بافم، دور پایه برجسته زرد رنگم هم یه دونه پایه بلند می بافم به صورت برجسته از رو، یک پایه رها، از روی این پایه میشه یک پایه قبل از ذرتی شروع به باف میکنم، پایه کوتاه می بافم روی 18 تا پایه، هر کدوم یه دونه پایه کوتاه می بافم. پس 18 تا کوتاه رو ببافیم. خب 18 تا پایه کوتاه رو که بافتم، حالا میام روی پایه برجسته زرد رنگم یک پایه بلند به صورت برجسته از رو می بافم، یک پایه رها، پایه بعدیش یک پایه کوتاه می بافم و پایه بعدش رو رها می کنم، در ازاش میام روی پایه
سبز رنگمون که اینجا بافتیم 1 2 3 روی سرج قبل به صورت برجسته از روی یک پایه دوبل میبافم. اون پایه آخر رو رها میکنم توی فضای زنجیره 1 کوتاه، 2 زنجیره و 1 پایه کوتاه میبافم. این میشه شکل بافتمون و این بافت رو دیگه باید ادامه بدم. این بافتمون رو کاملش کنیم. برای شروع رج بعدی با رنگ صورتی که تقریبا کالباسی هست کارم رو شروع میکنم. از قسمت گوشه بافتم تو فضای زنجیره‌ایش وارد میشم و 2 تا پایه متوسط یک جا میبافم. 1 و 2. در ادامه 1 2 زنجیره توی همون فضا 2 تا پایه متوسط دیگه میبافم. این شد شکل بافت گوشه کارمون. و در ادامه 1 پایه رها میشه، پایه کوتاه رها میشه. روی پایه برجسته رج قبلم 1 پایه بلند به صورت برجسته میبافم. پایه بعدی 1 پایه متوسط و روی پایه برجسته بعدی با 5 تا پایه بلند 1 پایه ذرتی میبافم. 1 2 3 4 و 5. پس میزنم به اولین پایه بلندم. پایه بعدی 1 پایه متوسط، روی 18 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه متوسط میبافم. 1 2 3 4 ادامه میدم. 18 تا پایه متوسط میبافم. به این شکل 18 تا پایه متوسط بافتم. رسیدم به پایه برجستم. 5 تا پایه بلند اینجا میبافم و اون رو تبدیلش میکنم به یک پاپکورن. 1 2 3 4 و 5 با اون یه ذرتی میبافم. به این شکل پایه بعدی 1 پایه متوسط، دور پایه بعد 1 بلند برجسته از رو میبافم. این پایه رو دیگه رها میکنم، میام توی فضای زنجیره‌ای 2 تا پایه متوسط، 1 2 2 تا زنجیره و همونجا 2 تا پایه متوسط دیگه به این شکل میبافم. 1 پایه رها میشه، دور پایه بعدی 1 پایه بلند به صورت برجسته از رو، پایه بعدی شکل بافتم رو کاملش میکنم. برای شروع رج 13 دوباره با آبی کمرنگم کارم رو شروع میکنم. از فضای زنجیره‌ای گوشه پای بلند ایستاده شروع رج میبافم. 7 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 5 6 و 7. از این 7 میام بست میزنم به 5مین پایه بلندم. 1 2 3 4 5 1 ذرتی میبافم. اون 2 تا پایه بلند هم همین کنار تو همین فضا بافته شده. در ادامه توی همین فضا 2 تا پایه بلند دیگه میبافم. به این شکل. ببینید دوستان، اگه بخواید به این شکل بافت رو انجام بدید، شما باید 2 تا پایه بلند رو که بافتین جای اون 7 2 تا پایه بلند که بافتید تغییر رنگ بدید. 5 تای بعدی رو با رنگ بعدی ببافید که ذرتیتون به این شکل در بیاد. 5 تا رو که بافتین، 2 تا یکی آخر با رنگ زمینه 2 تا پایه بلند به این شکل دوباره توی این فضا بافته میشه، برای اینکه بخواید این پای ذرتیاتون رنگی در بیاد. به این شکل. و در ادامه بافتم حالا میام روی پایه بعدی 1 پایه بلند میبافم. روی پایه برجستم حالا با 5 تا پایه بلند 1 پایه ذرتی میبافم. 1 2
عذر میخوام 3 4 و 5. حالا میام بست میزنم به اولین پایه بلندم، یک پایه ذرتی هم اینجا بافتم، عذر میخوام، به این شکل. و در ادامه بافتم میام روی همه پایه هام هر کدوم یه دونه پایه بلند میبافم. یعنی تا به ذرتی بعدی بخوام برسیم باید 22 تا پایه بلند ببافم به این شکل. خب پس 22 تا بلندامون رو ببافیم به این شکل. پایه بلند هام رو که بافتم روی پایه برجسته بعدی 5 تا پایه بلند می بافم و اون رو تبدیل به پایه ذرتی می کنم. 3 4 و 5 بست میزنم به اولین پایه بلند از این 5 تا به این شکل. و پایه بعدی دیگه رها میشه. این پایه رها میشه، روی پایه آخر یک پایه بلند میبافم و میام توی فضای زنجیره‌ای گوشه 7 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 5. اگه سرعت ویدیو زیاد هست میتونید اون رو کم کنید. 6 و 7. دیگه برای خیلی طولانی نشدن مجبوریم یه خورده تندتر ببافیم. خب 1 2 3 4 5 میام بست میزنم به پنجمین پایه بلند از این دسته. دوباره توی همین فضا 2 تا پایه بلند کنار پایه ذرتیم میبافم به این شکل. و دیگه بافت رو باید ادامه بدم. روی پایه بعدی یک پایه بلند میبافم و میام، یعنی این پایه اول رها میشه، پایه بعدیش ببینید این پایه رها شد، روی پایه بعدی یک پایه بلند بافتم. یه خورده با اینجا تفاوت داشت. خب اینجا اول یه پایه رها بعد پایه بلند، اینجا یک پایه رها بعد پایه بلند. حالا میام روی پایه برجستم با 5 تا پایه بلند یک پایه ذرتی میبافم. 1 2 3 4 و 5 بست میزنم به اولین پایه بلند از این دسته که بافتم به این شکل و بافت رو ادامه میدم روی 22 تا پایه هر کدوم یه دونه پایه بلند میبافم. ببینید این میشه شکل گوشه بافتمون. به همین روش گفته شده بافت رو ادامه میدیم. خب برای شروع رج 14 با رنگ صورتی کم رنگم، صورتی هست که تو رج سوم بافتم، دارم با این رنگ ادامه میدم. ببینید این پایه ذرتی که این وسط بافته بودیم 2 تا پایه قبلش هست، 2 تا پایه بعدش. خب من این 2 تا پایه رو 1 2 به این کار ندارم، درست قبل از پایه ذرتیم نخم رو وصل میکنم و 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 و 3. 2 تا زنجیره میزنم، میام بعد از ذرتی، یعنی به روی پایه ها نیستم، رو همین فضا میشه در واقع همین تو فضای اولیش پایه بلندش. 3 تا پایه بلند هم اینجا میبافم. 1 2 و 3 و در ادامه شروع به بافت پایه بلند میکنم روی 29 تا پایه هر کدوم یه دونه پایه بلند میبافم. خب این رج دیگه در واقع داریم به رج‌های انتهایی نزدیک میشیم و بافت حاشیه بافتمون به این شکل 29 تا پایه بلند میبافم به این شکل. پایه بلند هام رو که بافتم دوباره میرسم. ببینید 29می درست میشه آخرین پایه، یعنی این 2 تا پایه بلندی که توی این فضا بافته بودیم پایه دومش. حالا توی فضای قبل از پایه ذرتی وارد میشم، 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 و 3 1 2 زنجیره تو فضای بعد از ذرتی، تو همون فضای ذرتی هست. 3 تا پایه بلند، 1 2 و
3 بافت رو ادامه میدم روی همه پایه هام، هر کدوم یه پایه بلند که در نهایت 29 تا پایه بلند هست. به این شکل میشه شکل گوشه بافتمون. رج رو ادامه میدیم و کاملش میکنیم. برای بافت رج 15 هم با رنگ بنفش تیره کارم رو شروع میکنم. یک پایه متوسط به صورت ایستاده میبافم. 1 2 زنجیره همونجا یک پایه متوسط میبافم. حالا از روی اولین پایه به صورت برجسته از زیر یک پایه بلند به این شکل روی هر کدوم از پایه ها میبافم و رج رو به انتها میرسونم به این شکل. پس روی هر کدوم از پایه ها به صورت برجسته از زیر یک پایه بلند میبافم. اون رو ادامه میدم تا برسم به قسمت گوشه بافتم. به این شکل به فضای زنجیره گوشه که رسیدم دوباره یک پایه متوسط، 2 تا زنجیره و همونجا یک پایه متوسط میبافم. از روی پایه بعدی به صورت برجسته از زیر روی هر کدوم از پایه هام یه دونه پایه بلند میبافم و این بافت رو دیگه ادامه میدم به این شکل. پس رج رو کاملش کنیم. خب در پایان رج من بست زدم به اولین پایه متوسطم. رج 16 هم رج پایانی با همین رنگ بافته میشه. با یک بست وارد فضای زنجیره گوشه میشم. 1 2 3 تا زنجیره به عنوان یک پایه بلند، یک پایه بلند دیگه همونجا، 2 تا زنجیره میزنم و 2 تا پایه بلند توی فضای گوشم میبافم. پس بافت گوشه شد 2 تا پایه بلند، 2 زنجیره، 2 تا پایه بلند. از روی پایه بعدی شروع به بافت میکنم. روی هر کدوم از پایه هام یه دونه پایه بلند میبافم. به فضای زنجیره گوشه هم که رسیدم، بافت فضای گوشه 2 تا پایه بلند، 2 تا زنجیره، 2 پایه بلند رو تکرار میکنم. به این روش دور تا دور کارمون رو ادامه میدیم و کارمون رو کاملش میکنیم. خب دوستان من رج رو به پایان رسوندم. در واقع موتیفمون به اتمام رسید. همینطور که می‌بینید یک کار فوق‌العاده جذاب و زیبایی شده. کاملا تقریبا میشه گفت یه جورایی متفاوت هست با موتیفی که بافتیم. توی این موتیف قشنگ شکل بافتمون مشخص است. حالا سلیقه‌ای شما از هر مدلی که دوست داشتید میتونید اون رو در واقع ببافید و استفاده کنید. مرسی از همراهی همه شما عزیزان. لایک و سابسکرایب یادتون نره. تا یه روز دیگه با یه آموزش دیگه. خدا نگهدارتون.